صدا رادیو آبادان است. رادیو آبادان به دلیل وجود سانسور، خفقان و دیکتاتوری فعلا در شبه جزیره آبادان واقع در خاک ایران تهیه و پخش نمی شود، اما قول می دهم اگر زنده ماندم که حتما خواهم ماند در آینده یک روز صدای من را از شبه جزیره آبادان بشنوید. بدون تردید در آن روزگار که دیگر این حکومت فقرات در رأس امور مملکت داری نخواهد بود، هر هفته یا هر روز برنامه را این گونه شروع خواهم کرد: مردم ایران، اینجا آبادان است. ملت شریف ایران، بدانید و آگاه باشید این برنامه در حالی ضبط می شود و در حالی شما دارید این برنامه رو تماشا می کنید که وزیر کار در کابینه پوزیده اعلام کرده است 5 میلیون نفر در کشور توان تأمین خوراک خود را ندارند. دستمال دو دسته یادگاری مسته سر اولای بشاری. بدانید و آگاه باشید این صدا رادیو آبادان است. ملت شریف ایران خیلی درد داره که 5 میلیون نفر از هموطنان ما زیر خط فقر که هیچی چند فرسخ اونورتر از خط فقر هستند و مسبب این فقر و نداری جمهوری اسلامی است. ملت شریف خوشگل و همچین مشتی ایران، بدانید و آگاه باشید که ما محمد تنگستانیم و شما شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. تا زمانی که جمهوری اسلامی، اصلاح طلبها و اصولگراها در رأس امور مملکت داری در ایران هستند، شبه جزیره آبادان و ایران فیلم احمقانه است ساخته ابراهیم حاتمی کیا. قربون قد و بالاتون بشم. بچه‌هایی که در لایو هستید سلام عرض میکنم خدمتتون. شکوفای گیلاس، گلای لاله عباسی، تک تکتون اندازه یک دشت گل نرگس بهبهون ارزش دارید واسه من. حتی اگه در گرمای شهریور ما همچین عرق کرده باشید، بازم عزیزید، بازم ارزشمندید، باز هم برای من همان دشت گل نرگس بهبهون هستید. چرا؟ چون که ایرانی هستید. ما قراره که کشورمون رو بسازیم، قراره به یکدیگر عشق بورزیم، قراره عاشق بودن رو تمرین کنیم. بوسه، عشق، موسیقی خوب گوش دادن، خوشحال بودن و خیلی چیزهای دیگر بدهی است که جهان به ما داره. قبل از هر چیز باید مهر، علاقه و احترام گذاشتن به یکدیگر، به شعور یکدیگر و عاشق بودن رو تمرین بکنیم. خیلی خوشحالم از این که مخاطب برنامه من هستید. بارها گفتم که
قاعدتا نمیتونم رضایت تک تک شما رو حاصل کنم. بارها گفتم در توان من نیست که همه رو راضی نگه دارم. اصلا دوست ندارم همه رو راضی نگه دارم. اگر روزی به نقطه‌ای برسم که تصور کنم همه رضایت دارن از برنامه سازی و از گفته‌های من، اون روز مرگ منه. نه، من تعداد اندکی از آدم‌ها رو میتونم راضی نگه دارم. کسانی که هم فکر خودم هستن، کسانی که مانند خودم به جهان مینگرند. من تصور میکنم نگرشم و نگاهم به جهان نگاه درستی است. شما هم که مخاطب برنامه‌ام هستید، بدون تردید نگاهی نزدیک به نگاه من دارید. دمتون گرم. خیلی خوشحالم از این که تعدادی آدمی که نزدیک به یکدیگر هستن دور هم دیگه جمع شدیم. در طول برنامه کامنتاتون رو میخونم، مقداری اخبار کثافت و گند و حقیقی جامعه ایران رو واسهتون میگم. کمی خسته هستم، 2 روز برنامه نداشتم به این خاطر که کسالت داشتم. الان رو فرم هستم. 2 تا برنامه ضبط کردم که یک برنامه مصاحبه با امیر طاهری بود، منتشر کردم 1 ساعت پیش. یه مصاحبه دیگرم با امیر جان طاهری در مورد وجه تشابهی که بین سید علی خامنه ای و ناصرالدین شاه قاجار هست در دیکتاتوری و علاقهشون به هنر و استفاده‌ای که از هنر هر 2 نفر از این دیکتاتور کردن و این یکی داره میکنه، که فردا منتشر خواهم کرد. نیم ساعت دور هم دیگه هستیم و باز هم بدانید آگاه باشید این برنامه در شرایطی داره پخش میشه که بیش از 5 میلیون نفر از هموطنان ما بنا به گفته خود جمهوری اسلامی در تأمین خوراک روزانه خود ماندند. گناهکار بیگناه گفته آقا محمد برنامه‌ات به هم نمیخوره، ولی همیشه بازپخش برنامه‌ات توی شما رو میبینم، نگاه کن. گناهکار بیگناه. من بدم میاد از منظم بودن سر تایم برنامه، اصلا نمیدونم چرا نمیتونم. در این حدوداً 20 سالی هم که در رسانه‌های فارسی کار کردم، هر وقت سردبیری بهم گفت سر فلان تایم کارو تحویل بده، تحویل ندادم دیگه، چه برسه الانی که واسه خودم دارم کار میکنم. آیت گفته درود بر خودت و خاندان مطهرت. آیت. امید گفته درود بر تمامی میهن پرستان. جاوید شاه پاینده ایران، درود بر خودت. ما بقیه بچه ها سعید و میسم و رضا و عشق به سلطنت پهلوی و دیگه کی دیگه فافا گفته جاوید شاه باشه، قبوله. رضا گفته جاوید شاه رمز پیروزی است. بله. آها دوباره آیت اومد، ملت بهش آیت تو نگاه کن، تو هر روز بیا تو لایوهای ما آقا، ملت بهت سلام کنن، کامنت بذارن. والا این چه کاریه؟ مردم همینجوری که کامنت نمیذارن که بیا هنوز نیومده کلی بهش سلام. آقا آیت تو چی کاره ای که اینقدر ملت دوست دارن واسط کامنت میذارن؟ یکی به من بگه آیت چه کاره است؟ کیه؟ بعد از 2 روز از بستر بیماری بلند شدم، در نتیجه یکم کسالت ندارم، اوکی هم رو فرمم. انرژی بدید، لایک کنید، کامنت بذارید. الان نگاه کن نسبت به کسایی که تو لایو هستن لایکاتون رو خودتون نگاه بکنید. بعد این پایین سوپر چت و تانکس هم میتونید بزنید، تو کسانی که بیرون از ایران هستند میتونن سوپر چت و تانکس رو بزنن و از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی بکنند. بتی گفته که منو آقای آیت با کانال شما معرفی کرد، چقدر کار شایسته‌ای کرده بتی جان، دمت گرم. خیلی خوش اومدی به جمع مخاطبین سینما رکس. سینما رکس مجله‌ای است برای تمام ملی‌گرایان، مال خودتونه، من فقط واسهتون برنامه اجرا میکنم. آیت دمت هم گرم. چشم، حتما با آهنگ بندری هم میرسیم، یکم جاز گوش بکنیم، همچین
گوشمون رو با موسیقی خوب آشنا بکنیم، بیشتر با موسیقی خوب دوست بشیم. سراغ اون بخش هم خواهیم رفت. ابوالقاسم وافی عضو مجلس خبرگان بازش کرده، گفته که نباید بزرگنمای برخی حوادث طبیعی نیروی انتظامی رو تخریب کند. منظورش به قتل رسوندن آن جوان بود. سید محمد میرموسوی گفته آقا بزرگنمایی نکنید. آره یه جوونی حالا نیروی انتظامی زده با گلوله و شوکر و اینا، یه جوونی رو شکنجه کرده و بعدم کشتتش، چرا بزرگنمایی میکنید؟ مرگ آدم ها و جون آدم ها و اصلا آدم ها که اصلا ارزشی ندارن، چرا بزرگنمایی میکنید؟ بزرگنمایی نکنید تا اینا راضی باشند. بتی سوپر چت زد، دمت گرم بتی. عباس آخوندی وزیر کابینه ابو رئیسی بازش کرده، گفته که کابینه ابو بود یا روحانی بود، وزیر بود، وزیر راه شهرسازی بود. بازش کرده گفته که سیاست هایی که مسعود پوزیده داره اعلام میکنه و صحبت میکنه همش خیال آرزوست. میدانیم، آگاهیم، همش خیال آرزوست. آرزو، خیال، امیال، سراب، دروغ، ریا، نکبت، کثافت، این حرفا رو میزنه. این همه این چیزها هم از داخل نهج البلاغه در میاره. حالا نهج البلاغه رو از کجاش در میاره ما خبر نداریم. والا توی شرجی، توی گرما، نه آبی نه خاکی. مسعود پوزیده هم میاد دروغمون میگه. People can be interested in new ideas when those ideas are expressed in well-selected words. Each of us has certain interests which we need to share with others. If we know the special vocabulary, we will understand what people are talking about. And other people will understand us. And that's not the only language I'm going to talk. بدانید آگاه باشید، این صدا رادیو آبادان است. فخرالسادات محتشمی پور همسر تاجزاده گفته که جرم جدید تاجزاده نقد خامنه ای است. به ما ریش ربطی نداره خانم محتشمی پور. اون زمانی که من تماس میگرفتم با شما مصاحبه میکردم و اینا، زمانی بود که دستتون رو نشده بود. به ما هیچ ربطی نداره. یه دعوای درون خودتونه، درون خودتونه، به ما چه ربطی داره؟ به رسانه های مال خودتون بزنید، یه حرفاتونه. والا یه دعوای بین خودتونه. شما که همتون یکی هستید، دنبال بقای نظام هستید و اینجور چیزها، در نتیجه به ما هیچ ارتباطی نداره.
عذرخواهی میکنم، یه تماس تلفنی بود بعد جواب میدادم. آقا جمهوری اسلامی دیگه واقعا مخسرش در برده. جمهوری اسلامی مخسرت در بیاری، مخسرمونه برات در میاریم ما. یه دادگاه احمقانه تشکیل دادن برای قاسم سلیمانیشون، اون تروریست بزرگ. بعد دادگاه برگزار شد و در حال برگزاری و اینجور چیزهاست. بعد از جمهوری اسلامی و قوه قضاییش احمق‌تر او وکلای تسخیری هستن که برای ترامپ اونجا نشستن. یعنی از وکلای خود جمهوری اسلامی گفتن بیاد یه تعدادتون بیاد وکیل تسخیری ترامپ بشید. اونا احمقا هم قبول کردن، اومدن نشستن که از جمهوری اسلامی احمق‌تر او وکلا هستند. خدایی ما با کیا شدیم 90 میلیون نفر؟ چقدر باید احمق باشه او وکیل؟ چقدرش من یکی از توانم خارجه نمیفهمم. بچه‌هایی که کامنت میذارید دمتون گرم، شادمان باشید و بدانید که کامنت های شما سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. در این قسمت در مورد صحبتی که مهدی طارمی کرده، گفته من بیشرف نیستم، صحبت خواهم کرد و بهش اثبات میکنم که بیشرف هست و مردم دارن راست میگند. یکی از اعضای کمیسیون امنیت ملی مجلس بازش کرده، گفته که ما به روسیه موشک و پهپاد میدیم، اونا هم سویا و گندم بهمون میدن. بعد از این طرف امریکا هم یه چیزی دیگه بهتون میده که مخصوص نشیمنگاهتونه، شیاف نیست، خیلی گنده تر از این چیزاست دیگه. به هر حال خودتونی تو نشیمنگاهتان. منتظر یه نفرم بیاد داخل لایف، مهمان برنامه نیست اما از عزیزانی است که همیشه در مجله تصویری سینما رکس باهاش گفتگو میکنم. نوید توبیان، تماسی هم که گرفته شد نوید توبیان بود. بهش گفتم آجی میای لایف؟ گفت نه آجی لایو چی بیام، الان آماده نیستم. گفتم که اوکی بیا تو برنامه، میخوام یکم با شوخی کنم، حالا امیدوارم بیاد. اومد. هر سالی ازش داشتید بپرسید و خودم هم چند تا جمله خوب دارم بهش بگم. امیدوارم نوید بیاد، والا منتظرم که بیاد. اگر اومد کامنتی چیزی گذاشت من چشم ندید، شما بگید که نوید اومده که من آگاه بشم. نیما میگه چرا با آقای واحدی دیگه گفتگو نکردی؟ چرا؟ قرار هست گفتگو کنیم، حتما گفتگو خواهم کرد. چشم، چندین گفتگو باش داشتم، باز هم در آینده خواهم داشت. تایم هامون به هم دیگه نمیخوره. احمد مطهری اصل، نماینده خامنه‌ای در آذربایجان بازش کرده، گفته که بی‌حجاب ها کاری نکنن، صبر خانواده شهدا لبریز شود. نگاه کن احمق، احمد حیف برا تو، آدم باید بگه احمق بگو خانواده شهدا صبرشون لبریز بشه. کاری که بی‌حجاب ها، بی‌حجاب که نیستند، کسانی هستن که هر طوری که دوست دارن میپوشن، میتونن انجام بدن اینه که برن تو گرما، تو آفتاب، پوستشون کش بیاد. تو و او خانواده شهدایی که شاکی هستن که چرا آدم ها خودشون برای پوشششون تصمیم میگیرن، بیاد بزنی رو تنبکشون. همین، کاری به جزئی ازتون بر نمیاد عزیزم.
اونا برن تو آفتاب، شما جمع بشید و بیا میذاره رو تنبک شما شتم نزنی. من نمیدونم. بچه‌هایی که در لایف هستن یا بچه‌هایی که بعد برنامه رو میبینن میتونن این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن و از مجله تصویری سینما رکس حمایت مالی بکنن. مجله تصویری سینما رکس صدای مستقل ملی گرایان است. به به، نوید جان توبیان تشریف آوردن. نوید چند دقیقه پیش داشتم میگفتم تماسی که گرفته شد نوید بود و گوش کردم میای لایو گفت نه آجی بیام چیکار کنم خستم. بعد گوش کردم خب بیا حداقل تو برنامه شاید بچه‌ها سوالی چیزی داشته باشن. بچه‌هایی که سوالی داشتید بپرسید. بچه خوب یا بچه بد؟ نوید من نه خوبم نه بدم، هر چی تو بگی من او یکیشم. آقا یکی منو نجات بده. چند وقت پیش یکی کامنت گذاشته بود چرا هر وقت نوید توبیان مهمان برنامه هست در مورد مسائل جنگ و قتل و کشتار و اینا دارید صحبت میکنید. بچه‌هایی که نوید رو نمیشناسن، نوید جان توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو که الان هم در لایو هست، کامنت داره میذاره. سوالی داشته بپرسید، حتما تو برنامه‌های بعد ازش خواهم پرسید. بعد جونم واسهتون بگه که به خاطر اینکه قبل از برنامه اینقدر جوک میگه که اصلا من نمیتونم، یعنی ناخودآگاه اون لبخندی، میدونم موضوع بده، در مورد جنگ دارم صحبت میکنم، در مورد جان آدم ها دارم صحبت میکنم، اما قبل از برنامه نوید همیشه بلایی سر من میاره که اصلا نمیتونم اون لبخنده رو جمعش بکنم، نیشم رو نمیتونم ببند. آقا خلاصه احمد مطهری اصل بهت گفتم عزیزم، تنها کاری که میتونی بکنی با اون خانواده شهدایی که ناراحت هستن، خیلی هاشون از خانواده شهدا هم هستن که اصلاش مشکلی ندارن، بخش عظیمشون خودشون حجاب اختیاری رو میپسندن. حالا اونایی که مانند تو هستن ها اینها، ما میریم وای میسیم یه گوشه، تو میای میزنی رو تنبکمون. تنها کاری که شاتم نزنی. زبون چی شد؟ نفهمیدم، نشیندم چه گفتی. صفحه اینستاگرامی، صفحه‌ای که به اسم توماج صالحی در ایکس فارسی است، خبر داده که توماج صالحی نیاز فوری به رسیدگی پزشکی داره و احتمالاً جمهوری اسلامی مجدد میخواد یکی از جوانان وطن رو اعدام بکنه که باز یکی از این افراد نیاز به نمیدونم مراقبت‌های فوری پزشکی پیدا کردند. اگر هم کسی میخواد تیکر رو برش بزنه، بگی محمد تنگستانی حرفو زد، کامera 1 آوردم که هیچ مشکلی نباشه، میتونید برش بزنید. احتمالاً، یعنی تکرار میکنم که راحت تر باشید، احتمالاً باز جمهوری اسلامی یکی از جوانان وطن رو میخواد اعدام بکنه که باز توماج صالحی و امثال هم دچار بیماری شدن و نیاز به مراقبت‌های فوری پزشکی دارند. نوید تو بیان ببین ملت چقدر دوستت دارن، چقدر قربون صدقت دارن میرن، بعد تو کم بیا برنامه‌های ما.
جعفر صبحانی یکی از مراجع تقلید شیعه که طرفدار جمهوری اسلامی است و دیکتاتور است و نکبت است، بازش کرده گفته باید با چنگ و دندان نظام را حفظ کنیم. نگاه کن عمو، تو با نشیمنگاهت هم این حکومت رو دیگه نمیتونی حفظ کنی. چرا؟ چون که مردم آگاه و مردم ستمکش ایران بلند شدند. فکر کن مثلا صبحانی با نشیمنگاهش بخواد نظام حفظ کنه، چقدر مضحک‌تر از اکنون خواهد بود. این صدا رادیو آبادان است. واقعا چطوری میشه که اینا با نشیمنگاهشون بخوان نظام حفظ بکنن؟ چه کارایی میتونن؟ یه قصه برات میگم و تو کرکر نمیخندی، خوشایتم بخندی، من نمیدونم. یادت میاد به من میگفتی بیا از این کوچه گذر کن ولک ملاویج، اومدم با برادرات زدی خسرم شکندی. های بیا از این کوچه گذر کن خب گذر کردم، خب چی شد خب؟ یه شپشی به اسم سلامی، حسین سلامی، فرمانده سپاه پاسداران، بازش کرده گفته که بذارم نوید توبیان چی گفت. بدون تردید کامنت، یعنی پیام نوید خیلی مهمتر از چرندیه که حسین سلامی گفته. آقا من آمادم برای لایو. آها نوید الان میاد لایو. نوید جان یه پیام به من بده که الان میتونی بیای لایو یا نه. اگه نوید بیاد خیلی خوبه. در مورد مسائل سیاسی، اقتصادی و جنگی که در اسرائیل هست صحبت خواهیم کرد. نوید واسه من یه پیام بده که الان لایو میتونی بیای یا نه که من آماده کنم سریع. اینم بگم بعد برم. چی شد؟ اصلا یادم رفت. نوید گفت آقا حسین سلامی گفته که ترامپ دست کمی از کرونا نداشت. نگاه کن شپش، نگاه قیافت تو آینه کردی، نگاه قیافت بکن تو آینه، بعدش بیاد مثلا با ترامپ و اتکلانش کل هیکلت میارزه. حالا کاری به کت شلوارشه. بعد اگه او کرونا بوده تو چته؟ اگه من چتتمه بعد تو چته؟ اگه من چمه بعد تو چته؟ کی چت بودی وسط؟ آقا یه موسیقی بریم که کارا رو انجام بدم، نوید رو بیارم رو تو برنامه. چند دقیقه یه موسیقی واسهتون میذارم، یه موسیقی گوش کنید تا بتونم نوید رو بیارم، بعد سویش کنم تصاویر رو. در نتیجه باشید تا تلاشمو بکنم نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل رو بیارم روی خط.
به این خاطر که نوید توبیان رو دارم همزمان، یعنی قبلش هماهنگ نکرده بودیم، یه شیطنتی کردم. نوید پیام داد، گفت که یه پیام واسم فرستاد، سریع باش شروع کردم شوخی کردن و اینا. بعد راغب شد که بیاد تو برنامه. الان نویدو میخوام بیارم واسه هم یه چند دقیقه. کامرای دوم آف شده، الان روشن خواهد شد و تا چند دقیقه دیگه نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو رو میارم و هرچند که در مورد موضوع برنامه که مهدی طارمی هم هست لابلای صحبت کردم، با نوید توبیان صحبت خواهم کرد. بدانید آگاه باشید، شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. تا دقایق دیگر نوید توبیان، تحلیلگر مسائل اسرائیل رو روی خط خواهم داشت. یه مقداری به این خاطر که قبلش با نوید هماهنگ نکرده بودم و بعد یک دفعه شده، چند دقیقه زمان میبره تا بتونم نوید رو بیارم روی خط. در نتیجه اندکی موسیقی گوش کنید. مرسی از اینکه صبوری میکنید. اگرم از اون قشر از ایرانیانی هستید که حوصله موسیقی ندارید، گوشتون به موسیقی آشنا نیست، از موسیقی بدتون میاد، بعد میخوای بیاد کامنت بذاری چرا موسیقی گذاشتی فلان کردی بیسار، اینو بگم بزن جلو. اگر داری بد میری، اگر داری لایو میبینی که دوست عزیز هیچ راهی نداری. نیما جان گفته در مورد طارمی چی شد؟ من تنگستانی حرف میزنم عزیز دلم، میزنم، اومدم بزنم نوید توبیان پیدا شد، یعنی پیداش کردم، در واقع پیدا شد چیه. در نتیجه صبوری کن، حتما خواهم گفت. شاید باورتون نشه همچنان دارم نوید رو آوردم تکه سری تنظیمات دستی رو باید انجام بدم. مرسی از اینکه صبوری دارید میکنید، مرسی از اینکه منتظر موندید تا نوید توبیان رو بیارم روی خط و
یه کمی دیگه صبوری بکنید، اندک دیگه صبوری بکنید و امیدوارم که عصبی نشید. اتفاق غیر مترقب است. یه دفعه نوید گفت که آره میام، منم گفتم اوکی یه دفعه بیا. بعد و یکم تنظیم کردن تصویر و سین کردن تصویر و اینا یه مقداری دیگه زمان میبره. نوید رو قول میدم این آهنگ تموم بشه نوید حتما بیاد و قول میدم که با نوید برنامه خیلی جذاب تری رو بتونیم داشته باشیم. یه موسیقی دیگه گوش کنیم. البته از طرف دیگه هم خیلی خوبه از این که ببینید که یعنی شما میشینید فقط برنامه ها رو نگاه میکنید، نمیدونید که اون پشت من چند ساعت میشینم کار میکنم و چه کارهایی دارم میکنم و چگونه سرویس میشم تا یک مهمان رو داخل برنامه زنده بیارم. ستاپ کردن قاعدتا اتفاق خیلی سختی است و نوید رو تونستم بیارم. نوید اگه یه مقداری صدام رو داری، یه مقداری اگر که کامراتو عقب‌تر بدی که کادر بشه، چون کادرت خیلی کوچیک‌تره داخل برنامه لایو، ممنونت میشم. اگرم نمیتونی که هیچی دیگه، حله. ندارم صداتو الان ندارم، ولی خب عالیه. اوکی نمیخواد دست بزنی نوید. آره خوبه. بعداً حالا واسه برنامه‌های بعد آمادهش میکنیم. میریم که کم کم داشته باشیم نوید توبیان رو و با نوید توبیان گفتگویی داشته باشم. خب علالحساب تصویر نوید رو داخل کامرای 2 داشته باشید تا بتونم تصویر نوید رو بیارم روی مانیتور اصلی. یکم تنظیماتش زمان میبره، به خاطر اینکه تو وقتتون صرفه جویی کرده باشم شروع میکنم. الان نوید یکم صحبت میکنه، در حینی که نوید داره باتون صحبت میکنه من تنظیمات رو درست میکنم. نوید صدات رو میشنوم از الان به بعد. شب و روز همه دوستان بخیر. من الان عمدن با گوشی نشستم و آروم صحبت میکنم چون الان بچه‌ام خوابن و با اینکه در اتاق کار من بستم، 2 تا دره، یه در فولادی یه در چوبی، چون حالا جالبه که بدونید تو اسرائیل هر خونه تازه سازی اون خونه ساز مجبور طبق قانون که یک اتاق امنی داشته باشه، میشه همون پناهگاه، به خاطر همین وضعیت جنگی اسرائیل. و اتاق امنم شده الان دفتر کار من و با اینکه درا رو بستم و مجبورم آروم صحبت بکنم، امیدوارم صدامو همه دارن. نوید خوب شد این موضوع رو گفتید، مطرح کردید. یکی پرسیده که نوید توبیان رو معرفی نمی‌کنه. نوید توبیان تحلیلگر مسائل اسرائیل ساکن تل آویو هست.
چند وقت پیش اتفاقا داخل یکی از مصاحبه‌ها می‌خواستم از این موضوع رو بپرسم که یکم در مورد این قضیه صحبت کنیم، چون جمهوری اسلامی مثلا خیلی وقت‌ها میاد از این قضیه اتم میگیره، او نمیدونم مردم اسرائیل میترسن و فلان و بیسار اینا. یکم در مورد امنیت جان شهروندان لطفاً صحبت کن نسبت به این که چرا این قضیه اجباری هست در اسرائیل و یکم در مورد این مسائل صحبت بکنید. فکر می‌کنم خیلی اتفاق خوشایندی است. محمد جان، برخلاف بعضی ایدئولوژی ها و بعضی ادیان که مرگ رو مقدس میدونن، در دین یهود، من آدم مذهبی نیستم، حفاظت از جان یکی از بزرگترین دستورها هست. البته نه به این خاطر که حالا اگه ممکنه واسه بقیه جالب باشه، در 3 مورد آدم باید بمیره و روی این 3 مورد، روی این 3 قانون به قول معروف این قانونا رو نقض نکنه. یکی بتپرستیه، یکی همخوابگی با محارمه و یکی هم خونریزی، یعنی یکی رو بکشی برای اینکه خودت زنده بمونی. اگر مجبورت بکنن تو باید بمیری و این 3 کار رو نکنی. حالا صحبت از این شد چرا تو هر خونه‌ای پناهگاهه. جان مردم برای دولت اسرائیل عزیزه. البته 100% همیشه موفق نبوده. شاهد فاجعه 7 اکتبر بودیم، شاهد جنگ‌های دیگه بودیم. الان می‌بینیم که حتی تو شمال اسرائیل مردم بعضی اوقات کشته میشن، حتی در جنوب اسرائیل غیر نظامی ها. ولی از حدود 30 سال پیش قانون وضع شد در اسرائیل که هر پیمانکاری که میخواد خونه بسازه مجبوره. من الان توی برج 20 طبقه زندگی میکنم و این به قول معروف این یک ستونیه که تو هر 20 طبقه، یعنی طبقه زیری منم همین اتاق زیری پناهگاه، طبقه بالای منم همینطور پناهگاهه. طبق قانون پیمانکار مجبوره که اینو بسازه و البته میگم زیاد نمیخوام سرتون در بیارم. پشت سرم هم اگه میبینید پنجره هست با کرکره، پنجره ضد انفجاره که اینم پیمانکار طبق قانون باید بذاره. من دقیقه دوربین میبرم بالا، اگر توجه بکنید میبینید اینجا دستگاه تهویه هم هست، یعنی اگه همه درو بسته باشه این دستگاه رو ما کار میندازیم تا هوای پاک و تمیز وارد خونه بشه. یعنی این اتاق کار من که پناهگاه هست از یک نظر هم ضد بمب و هم ضد بمب به قول معروف متعارفه، هم ضد بمب سلاح شیمیایی. البته اگر وضع طوری بشه که موشک راست بخوره تو این پنجره، خب طبیعتاً کاریش نمیشه کرد. ولی خب آدم روی احتمالات کمی زندگی میکنه. یک سری احتمالا هست که بر اساس اون خونه رو میسازن و تا حالا از زمان جنگ 7 اکتبر موشکی اینجا اصابت نکرده. من تهران بودم زمان جنگ، یادمه اول بمب میخورد بعد آژیر میکشیدن، خیلی باحال بود. اینجا اینطوری نیست. البته هرچند که در جمهوری اسلامی لابلای صحبت‌های نوید این جمله رو بگم، یک پاراگراف هم در مورد تیتر برنامه مهدی طارمی بگم که بعد بچه‌ها شاکی نشن از اینکه چرا در این مورد صحبت نکردی. اومدن نوید خیلی غیر مترقبه بود. هنوز نتونستم تصویر نوید رو آنگونه که باید بیارم. یه ستاپ کردن کمی زمان میبره، بعد گویا بعد یه بار ریست کنم، به این خاطر که الان در برنامه لایو هستم هم نمیتونم ریست بکنم. در نتیجه احتمالش هست که تصویر نوید رو کامل نتونید داشته باشید. تلاشم میکنم تا آخر برنامه این کار رو انجام بدم. هر سوالی که از نوید تو بیان دارید بپرسید، بدون تردید سوالاتی که مهم باشه، جذاب باشه و نوید بخواد پاسخ بده رو حتما ازش خواهم پرسید. در مورد مهدی طارمی چند تا پاراگراف میگم، چند تا اون نگاه و نظری که میخواستم مطرح بکنم رو مطرح خواهم کرد و بعد میرم سراغ نوید تو بیان و اسرائیل و جنگی که بین اسرائیل و گروه تروریستی حماس هست.
به باور من اون فریادی که مردم کف خیابان‌ها در استادیوم زدن خطاب به طارمی و بقیه کسانی که هم قطار اون هستند بهشون گفتن بی‌شرف، کاملا واژه درستی گفته اتفاقا آقای طارمی. مردم خیلی انصاف به خرج دادن، خیلی شرافت به خرج دادن، خیلی حرمت نگه داشتن، فقط بهت گفتن بی‌شرف. کسی که آنگونه کنار سید علی خامنه‌ای بایستد، کسی که آنگونه استوری بذاره، کسی که آنگونه بنویسد، کسی که آنگونه مردم رو تشویق به حمایت دیکتاتوری مثل سید علی خامنه‌ای بکند، کسی که بگوید وضعیت مردم به من ارتباطی ندارد، کسی که خیلی از حرف‌هایی که در سال‌های گذشته شما زدید رو بزند، کمترین چیزی که مردم میتونن بهش بگن بی‌شرفه. و مردم ایران خیلی شریف هستن، خیلی محترمن، خیلی با شخصیت هستن که فقط بهت گفتن بی‌شرف. خیلی بالاتر از اینها باید بهت میگفتن. در مورد بحث این که در استادیوم ها مردم شعار میدن، شعار رضا شاه روحت شاد و دیگر شعارها رو میدن، در ماهای گذشته برنامه‌های متعددی ساختم، بارها گفتم یکی از جاهایی که مردم راحت خودشون رو میتونن، فریادشون رو میتونن بلند بکنند، میتونن داد بزنن، همون استادیوم ها هستن. اون استادیوم ها بخشی از جامعه هستند، کسانی که به تماشای بازی فوتبال میرن بخش عظیمی از جامعه ایران هستند، صدایی هستند که در جامعه جاری و پویاست و جمهوری اسلامی نمیخواد اون صدا رو بشنوه. حالا باز خیلی خوبه که مهدی طارمی این صدا رو شنید که هموطنامون دارن بهش میگن بی‌شرف. امیدوارم که به خودش بیاد و بیاد کنار مردم بیسته، به جای اینکه کنار دیکتاتور بیسته، به جای اینکه بخواد کنار تروریست ها بیسته، به جای اینکه نمیدونم عکس فلان تروریستی که رفته کودکان سوریه رو به قتل رسونده، در قتل عام کودکان سوریه نقش داشته، بخواد عکس اون رو لباسی به تن بکنه که عکس اون برایش چاپ شده، شاید بهتره بیاد کنار مردم بیسته. مردم اونقدر بخشنده، اونقدر مهربان و اونقدر زیبا هستند که این رفتارهای کریه، کثافت، زشت و ناپسند تو و امثال تو رو فراموش کنن تا زمانی که دستتون به خون ملت آغشته نیست. وقتی که به کنار ملت بیایید دیگه روبروشون نایستید، مطمئن باشید ملت آغوششون رو به روی شما باز خواهند کرد. چرا؟ چون که ملت ایران شدیداً مهربان و وطن دوست و نازنین هستن. نوید در مورد این مهدی طارمی اگه صحبتی داری بگو، اگر نداری یه توضیح بده که الان در کجای جنگ غزه یعنی اسرائیل با گروه تروریستی حماس هستیم. بله محمد جان، دانه فلفل سیاه و خال مهرویان سیاه، هر دو جان سوزند، اما این کجا و آن کجا؟ مهدی طارمی کجا؟ علی کریمی کجا؟ علی دایی کجا؟ رسول خادم کجا؟ اصلا نمیفهمم چطور به خودش اجازه میده. یعنی حالا فکر کرده که چون این حرفو زده مردم روی کردشون نسبت به اون و کارهایی که کرده، حالا اگه از کرده خودش پشیمون بود باز یه چیزی، ولی حرفایی که زدی عذر بدتر از گناهه. یعنی بیشتر معذرت میخوام، اون کاسه فاضلا بود تو چوب زدی و بیشتر هم زدی و بوکندش بالا اومده. چه انتظاری داره من نمیدونم. زنده باد. بیام سراغ موضوع دیگر در برنامه، یعنی که بیام قرار نبود در این برنامه در مورد وضعیت جنگی که بین گروه تروریستی حماس و کشور اسرائیل هست صحبت بکنم، ولی خب با اومدن غیر مترقبه نوید توبیان این خوشایند حاصل شد. این افتخار رو داشتم که باز نوید رو در برنامه بخوام داشته باشم. همیشه در گفتگوهایی که با نوید دارم لذت میبرم، به این خاطر که تحلیلگر خشکی نیست، تحلیلگری نیست که بیجا صحبت کنه. هر وقت صحبتی داشته، هر وقت حرفی زده که بعد در مدت زمان اومده نمیدونم اون حرف نقص شده، اومده خیلی راحت داخل برنامه هم گفته. یا اینکه هر وقت باش مصاحبه داشتم در اولین لایوی هم که یعنی در اولین لایو رادیو آبادان که همین هفته پیش هم بود، کلی نوید رو اذیت کردم. فکر کنم حدوداً 1 ساعت و نیم 2 ساعت نوید رو داشتم اذیت می‌کردم، به این خاطر که سیستم ست نمی‌شد. روز اول بود، همه چیز سوئیچرها با هم دیگه کانکت نبودن. پرحرفی نکنم، همینجوری زیاد وقتتون رو گرفتم. بچه‌ای که در لایو هستید لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن و از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن. نوید میشنوم، الان در کجای جنگ هستیم؟ فقط یه سوال ازت بکنم. من یه ویدیو کلیپ برات فرستادم، ندیدم، داخل برنامه لایو بودم ندیدم. پس من الان برای تو تعریف میکنم، خواهش میکنم قضاوت کن که تو بچه خوبی و بچه بد. به خیر بگذره. بله.
نه دیگه الان لایو نمیتونید، البته هیچ وقت کات نکردی حرفای منو، ولی همیشه هیچ کس رو کات نکرد. آره. ولی خب حالا سلامو که فرستادیم با قیافه زمخت و نخراشیدم که اومدیم، ولی حالا دارم باید حال میکنم. در هر صورت ویدیویی که برات فرستادم یه آخونده که ظاهرا یه بخش نهج البلاغه رو در آورده، گفته که و به عربی میخواد ترجمه میکنه، میگه به گفته علی ابن ابی طالب بچه خوب بچه‌ایه که خصیش یعنی بیضه هاش کوچیکه و آلتش هم کوچیکه، و بچه بد بچه‌ایه که بیضه هاش بزرگه و آلتش هم بزرگه. حالا خواستم بپرسم تو بچه خوب یا بچه بد؟ من ترجیح میدم بچه نباشم. آره متشکرم، من برای بچه ممنونم، متشکرم، دست شما در نکنه. الان در اسرائیل چه خبره؟ در کجای جنگ قرار داریم؟ سپاسگزارم. هرچی سور زده بودم داخل برنامه به نوید توبیان داخل تیکه بهش انداخته بودم یه جا جواب داد. متشکرم نوید جان. میشنوم الان، میشنوم. برای حسن ختام این بخش، حالا من اینو برای چند نفر فرستادم، بعضی حتما میان میگن ظالمن، حالا دیگه خودت تاشو برو. ولی از یک شنبه که خبر پیدا شدن جسد 6 گروگان اسرائیلی که به بیرحمانه ترین شکل در یکی از تونل های حماس در شهر رفح به قتل رسیدند، شلیک گلوله در مغز پس گردن، تظاهراتی در اسرائیل رخ داده که یه چیز عجیبی من درش میبینم. یعنی در هیچ کدوم از این تظاهرات تو نمیشنوی که ما انزجار خودمون رو از حماس اعلام میکنیم. میگن نتانیاهو مقصره. من از طرفداران نتانیاهو نیستم، بودم تا چند سال و بعضی دوستان نوشتن سلام ها رو به آقای نتانیاهو برسون. من از طرفدارانش نیستم. اونایی که آقای نتانیاهو دوست دارن، صدای دهل از دور خوش است. حالا باید بنیامین نتانیاهو رو شناخت. قضیه 1 سال و 2 سال نیست، ولی الان فکر میکنم که داره تمام تلاشش رو میکنه که یک جوری از وخیم‌تر شدن و جنگ جلوگیری بکنه. چرا که اگر شرایط حماس رو اسرائیل برای برگردوندن فقط بخشی از گروگان‌ها که هنوز معلوم نیست از 101 گروگانی که در دست حماس موندن چند نفرشون زندن چند نفرشون مرده. و بریتانیای کبیر خیلی جالبه، وزیر خارجش شاکی شده که چرا اسرائیل نمیذاره که نماینده های صلیب سرخ، اون تروریستای قاتل گروه نخبه حماس رو تو زندان‌ها ملاقات بکنن. و خیلی خیلی باید آدم پست باشه که همچین حرفی رو بزنه. از اول جنگ ما هیچ خبری از گروگان‌ها نداریم، نمیدونیم. بعد تمام ویدیوهایی که از اونا پخش شده فقط و فقط برای جنگ روانی و ترور روانی بوده برای مردم اسرائیل. ولی من مردم خودم رو میبینم، مردم اسرائیل رو میبینم که حتی یک بار نگفتن که ما از سنوار متنفریم. باید فشار روی حماس بیشتر بشه. اگر اسرائیل شرایطی رو که حماس برای رسیدن به یک قرارداد مطرح کرده که حتی از همون اول اکتبر هم 1 سانتیمتر از این شرایط، از این شروطی که گذاشته عدول نکرده، اسرائیل باید به کل از باریکه غزه خارج بشه. اون نمی تصور میکنه خارج میشه؟ چون که ساعتهای پیش خبرهای اومد که اسرائیل گفته که من خارج نمیشم. نه فکر نکنم خارج بشه. و خیلیات گفتن که بنیامین نتانیاهو این رو بهانه کرده که به قرارداد نرسه. من توجه همه رو جلب میکنم به گزارش روزنامه بیلد آلمانی. هر کی داره بره بخونه. متنی به دست بیلد رسیده که یکی از کامپیوترهای ظاهرا سری حماس کشف شده و در اون استراتژی حماس به وضوح گفته شده. این که باید کاری کرد که مردم اسرائیل هرچه بیشتر فشار بیارن روی دولت اسرائیل، ترور روانی بر مردم رو بیشتر بکنید، فشارهای روانی رو بیشتر بکنید. هیچ صحبتی از این که اسرائیل باید محور فیلادلفی رو تخلیه بکنه نیامده.
محور فیلادلفی حد فاصل مرز بین باریکه غزه و خاک مصر که به مدت سالها به خاطر تونل هایی که اونجا حفاری شده بود و از روزی که اسرائیل اونجا رو تخلیه کرد سیل اسلحه، واقعا سیل اسلحه به اونجا به نوار غزه وارد شد. از تونل هایی که گفته میشه حتی کامیون ازش رد میشه، ماشین و موتور و نفر و روک و اسکیت بورد که و خر و گاو و اسب که هیچ، کامیون رد میشه، تریلی از توش رد میشه. تصور بکن اگر اسرائیل اون باریکه رو تخلیه بکنه چه اتفاقی میفته؟ اول از اون هزاران هزار مسلح یا عضو حماس یا عضو گروه‌های سلفی بدتر از حماس اون ور مرز منتظرن تا به محض اینکه اسرائیل اون باریکه رو تخلیه بکنه. یه باریکه به طول 14 کیلومتر، اگر اون باریکه رو تخلیه بکنه اونا وارد غزه میشن، زیرساخت‌های نظامی حماس رو که به شدت آسیب دیده دوباره بازسازی میکنن. یکی از شروطی که حماس گذاشته اینه که اون جاده‌ای که اسرائیل بنا کرده و شمال و جنوب نوار غزه رو از هم جدا کرده، اسرائیل باید اونجا هم تخلیه بکنه و اسرائیل حق تفتیش کسایی رو که از جنوب به شمال میخوان بیان نداره. یعنی هر کسی میتونه کلاشینکوف، اسلحه، هر چی داره بار کنه بیاره دوباره شمال اسرائیل. یه هفته اکتبر دیگه به وجود بیاد. خلاصه آشفته بازاری است محمد جان. اوکی، سوال آخری که ازت دارم نوید، دیر وقتم هست نمیخوام اذیتت کنم، خیلی هم غیر مترقبه و قرار شد که بیای داخل برنامه، هر طوری بود تونستم تصویر رو سینک بکنم. حالا اون اورجینالی که همیشه استفاده میکنم نشد، ولی خب تصویر سینک شد. به هر حال که تصویرت رو خوب و واضح مخاطبین رادیو آبادان داشته باشن. سوال آخری که ازت دارم، تصور میکنم تصورت بر چیه نسبت به سنوار چیه؟ آیا تا زمانی که به هلاکت نرسه اسرائیل ادامه خواهد داد همون تحلیلی که روز اول داشتی رو همچنان داری، یا تصور میکنی که فشار رسانه‌های چپ در جهان سبب میشه که و دولت‌ها سبب میشه که اسرائیل از مواضع خودش کوتاه بیاد و این کار رو نکنه؟ چون یکی از شرط‌هایی که سنوار واسه پذیرش آتش بس گذاشته بوده این بوده که امنیت جانی بخواد. درباره امنیت جانی فکر نکنم کسی تو اسرائیل تضمین بده که یحیی سنوار زنده میمونه. حالا باید دید، شاید من اشتباه میکنم، ولی اینو میخوام تکمیل کنم که از دلایلی که اسرائیل به هیچ وجه حاضر نیست از اون محور فیلادلفی و از باریکه غزه بیاد بیرون اینه که الان همه حدس‌ها و تخمین‌ها بر اینه که یحیی سنوار هنوز در منطقه رفح در جنوب غزه در تونل ها هست. بعضی وقتا با لباس زنونه میاد بیرون و یه هوایی میخوره. اینم خود شده بود دستمایه طنز کاربرای اسرائیلی. ولی احتمال این که اگر اسرائیل اون محور فیلادلفی رو تخلیه بکنه، سنوار که گروگان ها براش یک بیمه هستند، یک تضمین جانی هستند، ممکنه تعدادی از اینا رو با خودش بره و یهو دیدی که بعضی از این گروگان ها یا سر از یمن در آوردن یا سر از تهران در آوردن. اینه که اسرائیل نمیتونه همچین اجازه‌ای رو بده. بازم باید دید کار به کجا میرسه. حتی اگر برای 40 روز اسرائیل بخواد اونجا رو تخلیه بکنه، هیچ تضمینی وجود نداره که با وجود فشارهای شدید بین‌المللی بتونه باز به محور فیلادلفی برگرده. و در این 40 روز 1001 اتفاق میتونه بیفته. حماس میتونه مقادیر زیادی اسلحه باز دوباره وارد باریکه غزه بکنه. نوید، اومدم باید خداحافظی کنم، دیدم که الناز نوشته پس سوالای ما چی شد؟ راست میگی سوالای بچه‌ها رو نخوندم ازت. من هستم. آره، یه موسیقی میذارم چند تا خبر میخونم و بعد دوباره برمیگردم سراغ نوید توبیان. بدانید آگاه باشید. موسیقی بندری هم میذارم که نگید چرا امشب بندری نذاشتید. بدانید آگاه باشید. شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. بچه‌هایی که سوال دارن، آقا ابتدای سوالتون لطفاً بنویسید سوال که من خیلی راحت‌تر بتونم پیدا بکنم. الناز جان لطفاً
سوالت رو مجدد بنویس. ابتداش بنویس سوال. آقا نماینده خامنه‌ای در استان فارس بازش کرده، لطف‌الله دژگام بازش کرده، فامیلش هیچ وقت یاد نگرفتم ما. بازش کرده گفته در اروپا زندگی انفرادی مانند حیوان رواج یافته. حیوان پدرته. در تمام جهان آدم ها خودشون تصمیم میگیرن که بخوان تعداد زندگی کنن یا فرادا زندگی کنن، به قول تو انفرادی. احمق. بیچاره میشه بالا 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 ای بابا. نوید توبیان با آهنگ بندری سر دارد تکان میدهد. و بالا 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 و بالا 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 ای بالا بالا بالا. هبت الله هاشمی مدیر کل بنیاد شهید استان لرستان بازش کرده، گفته که اردوهای ویژه فرزندآوری برای کارمندان برگزار کردیم. من قبل از برنامه خیلی نشستم فکر کردم ببینم اردوی ویژه فرزندآوری یعنی چی. یعنی مثلا کاندوماشون رو میگیرید میبریدشون اردو، بعد میگید حالا شب جمعه است، چراغ میبندید روشن میکنید، میگی یه هفته گذشت الان دیگه شب جمعه است. نمیدونم کاندوماشون رو سوراخ میکنید، چه کار میکنید در این اردوهای ویژه فرزندآوری برای کارمندان؟ چه کار میکنید؟ من هرچی فکر کردم نتونستم بفهمم. هست تو مرغدار یا مثلا چراغ روشن خاموش میکنن مرغ نفهمه، فکر میکنی یه شب و روز شده تخم میذاره، اینجوریه؟ چه کار میکنید؟ بعد شما چه نقشی دارید در اون فرزندآوری؟ هرچی فکر کردم نرسیدم به جایی. واقعا چه کار میکنید؟ وی دلم میخواد که پیر نشم، این عاشق دختر بشم. وی سلام تو هیدو سلام تو هیدو وی سلام تو هیدو عاشق هیدو. محمد عبادی زاده امام جمعه بندر عباس، ولک فکر کنم سرحدی باشه، بندری نیست، بهش نمیخوره. بازش کرده گفته شاغل بودن زنان منطقی نیست. راست میگه. بچه بیارید آشپزی بکنید زنان، پس شاغل بودنتون تو ای شرجی تو ای گرما، نه آبی نه خاکی، میرید سر کار چه کار کنید؟ اینا هم دلخور میشن شاکی میشن. نکنید. آخه بی شرف، به تو چه ربطی داره که زن سر کار بره یا نه؟ چرا فکر میکنی برای آدمیزاد تو که اسلام برات تصمیم میگیره با پای چپت تو مسترا بری یا با پای راست تو باید تصمیم بگیری که کی سر کار بره کی نره؟ آخه به تو چه ربطی داره؟ آشو بازم بیو بریم خونه خوابو، بیو بریم خونه خوابو، وی خونه خوابون خونه خوابون، بیو بریم خونه خوابو. مسعود پزشکیان پوزیده بازش کرده گفته راهی جز انتقال پایتخت به جنوب کشور نداریم. نگاه کن آقای پوزیده، یعنی الان تمام مشکلات آدم ها در ایران حل شده، همین پایتخت برداری ببری جنوب حل دیگه، بقیه مشکلی اون برای رفاهشونه. الان که مشکلات حل کردی پایتخته که ببری رفاه رو جاری میکنی ها، یا بیشتر میخواید بدزدید؟ برمیگردم به نوید توبیان. نوید الناز که ازت سوال کرده که از نوید، یعنی نوشته که از نوید بپرس چرا به بین جنگ ارمنستان و آذربایجان اسرائیل طرف آذربایجان رو گرفت، با وجود اینکه ارمنستان به تاریخچه شبیه به نسل کشی یهودی‌ها رو داشته از طرف ترکیه، و اینکه اصلا چه سودی میبره اسرائیل اینقدر طرف آذربایجان و ترکیه است، مثلا همین بحث مرز ایران و ارمنستان که داره از بین میره. تا جایی که من میدونم الان بحث سر اون کریدور زنگزور هست.
پیشنهاد میکنم به وبسایت انستیتو که من درش مشغول هستم، MEMRI MEMRI مراجعه بکنید. ارمنستان الان داره به شکل عجیبی اتفاقا به جمهوری اسلامی نزدیک میشه و قاچاق هایی که صورت میگیره از ایران از طریق مرز ارمنستان، یکی از کانال های قاچاق جمهوری اسلامی از طریق خاک ارمنستانه و با این بستن گذرگاه زنگزور در واقع به نوعی به جمهوری اسلامی فشار میاد. البته اسرائیل اینجا الان نه سر پیازه و نه ته پیازه. اینو باید به خاطر داشته باشید. حکومت آذربایجان یک حکومت دموکراتی نیست، یک حکومت موروثیه، ولی اسرائیل به چند دلیل در دوستی با جمهوری آذربایجان باز کرده. یکی این که کشور مسلمون شیعه است و سکولار. این خیلی مهمه برای اسرائیل که تا میتونه با کشورهای مسلمون رابطه برقرار بکنه. رابطه الان با ترکیه همچین آش دهنسوزی نیست. الان دیگه تقریبا تمام صادرات ترکیه به اسرائیل متوقف شده. صادرات اسرائیل هم به ترکیه متوقف شده به خاطر خربازی‌های اردوغان و اینکه در چارچوب احیای امپراتوری عثمانی بازم داره دم از فلسطین و فلسطینیا میزنه. فاجعه 7 اکتبر رو اردوغان به هیچ وجه محکوم نکرد. به باور اردوغان و به گفته اون که تا حالا چندین بارم گفته حماس یک جنبش آزادی بخشه. برای من شخصا حماس هیچ تفاوتی با حزب نازی نداره، با این تفاوت که به باور من از یک جهت حماس از حزب نازی بدتره. نازی ها وقتی که یهودی ها رو نسل کشی می‌کردن با اینکه یادداشت‌های دقیقی داشتن و همه چی الان در آرشیوهای آلمان موجوده برای کسایی که میخوان هولوکاست رو زیر سوال ببرن، ولی وقتی فهمیدن که دارن میبازن اردوگاه‌های مرگ رو تخریب کردن. 3 اردوگاه کاملا تخریب شد. اردوگاه بیرکناو تخریب شد، اردوگاه بلژتس تخریب شد، اردوگاه تربلینکا تخریب شد، سوبیبور هم معذرت میخوام 4می تخریب شد. ولی حماسی ها 7 اکتبر دوربینای گوپرو به خودشون بستند و تمام فجایعی که کردن ازش مستند ساختن و در تلگرام گذاشتن و وقتی که دیدن که هوا پسه و واقعا گندش در اومده شروع کردن کم کم از تلگراف این ویدیو رو حذف کنن، غافل از این که زودتر از اونا چه دولت اسرائیل، چه ارتش اسرائیل، چه کار برای خصوصی تمام این ویدیو کلیپ ها رو دانلود کردن و در دست اسرائیل هست. حالا برگردیم به ترکیه. آذربایجان یکی از تأمین کننده های اصلی نفت به اسرائیل، بکنم 40% از مایحتاج نفتی اسرائیل از آذربایجان وارد میشه. آذربایجان یکی از خریدارهای اصلی اسلحه از اسرائیل هست. در جنگ آخر قره باغ الهام علیوف خیلی به پهپادهای انتحاری اسرائیل مینازید، در حالی که در کنار اون حتی با پهپادهای ترکیه بایرکتار که همون بیرقدار هست از با اونم عکس گرفت. ترکیه خیلی بیشتر پهپاد و اسلحه به آذربایجان میفروشه تا اسرائیل. برای اسرائیل مهمه که در همچین منطقه استراتژیکی که شمال غربی حکومتی هست که علنا میگه که میخواد نابودش بکنه جای پای داشته باشه. زنده باد. صحبت پایانی چیزی نوید داری؟ آقا ملالی نیست غیر از دوری شما. من ترجیح میدم از شما دور باشم. متشکرم، مرسی، ممنون. ملت شریف ایران، این برنامه در شرایطی داره پخش میشه که پدر تبریزی که فرزند 17 ساله خودش که از جامعه LGBT بود رو به قتل رسونده بود، بعد از 6 ماه از زندان آزاد شده و این برنامه در شرایطی داره پخش میشه که
بیش از 5 میلیون نفر بنا به گفته خود جمهوری اسلامی در ایران زیر خط فقر هستند و حتی نمیتونن یک وعده از خوراک روزانه خودشون رو تأمین بکنن. دختران زیبا و پسران خوشتیپ آبادانی و شهرستانی، تا برنامه آینده موسیقی خوب گوش کنید، مطالعه و ورزش کنید. سمت سیگاری، تر، تمتیزک، دوات رمدول و مابقی مزخرفات نرید. یعنی معتاد نباشید و معتاد نکشید عزیزم. حشوش و چیلیم هم خودش معتاده. چرا میکشی؟ نکش عزیزم، خوب نیست. خود و شهر خود را آنگونه که هست بشناسید و به آنچه که دارید بسنده نکنید. چرا که شما در آن شبه جزیره و آن کشور هیچ سرمایه‌ای به غیر از فقر و نداری و بدبختی ندارید. محمد تنگستانی، جنگ زدی دل تک تک شما. خوشحالم که نویسنده، شاعر و روزنامه نویسی آبادانی و البته شهرستانی هستم. خیلی خوشحالم که میتونم برای شما، حتی آنهایی که درگیر بیماری اعتیاد هستند، خبررسانی و برنامه سازی کنم. تا برنامه آینده، جنگ زدی دل تک تک شما. بعد ما آبادان، کواترا، خونه نرمینا. ولی شما نرید، احتمال داره مثل برنامه قبلی دوباره مثلا وسط آهنگ بندری به اونهایی که یهو بستن رفتن رکب بزنم، دوباره برنامه رو ادامه بدم. در نتیجه نرید، وایسید تا آخر برنامه. یه پاسخی هم بدم به یه کاربری نوشته که صدای موزیکو ببند که اینقدر زور به گلوت نیاد، هنوز بلد نیستی چطور برنامه بسازی. عزیز دارم، پاره تنم، اسمش چیه؟ جواد. تو بیا اینجا برنامه بساز، من کل استودیو رو در اختیار تو میذارم. تو اگر بهتر از من بلدی بسازی، تو اگر بهتر از من میتونی اجرا بکنی و بهتر از من میتونی همزمان تمام این کارها رو سینک بکنی و انجام بدی، بیا عزیز من استودیو رو در اختیار تو میذارم. تو برنامه بساز، من تشویقت میکنم، حمایتت میکنم و هر کاری دیگه ای که از دستم بر بیاد. بریم موسیقی بندری. بیا که زودی پیر میشم، اسیر درد و غم میشم. یعنی هلیکوپتری هم جواد زدم، هم نمیدونم گفتم چه اتفاقی افتاده، هم با نوید خداحافظی کردم، هم بهتون گفتم که ها نرید. برنامه هنوز تموم نشده. دیدی هنوز تموم نوید واسه کارت دارم. دیدی هنوز تموم نشده بود برنامه. دیدی گولت آقا، از این به بعد اول برنامه و پایان برنامه رو میگم و بعد برنامه رو میرم. رکب بزنیم به کسانی که تا میفهمن برنامه تمومه میرن. آقا بمون. ناهید گفته که از شوخیات خیلی خوشم میاد. چاکرم، امیدوارم دلخور نشه کسی از شوخیای ما. در مورد طارمی هم که گفتم. بعد دمتون گرم، لایک کنید هستیم فعلا. لایک کنید. بازم وظیفه خودم میدونم، بابت اون 4-5 دقیقه‌ای که مجبور شدم موسیقی بذارم تا نویدو بیارم روی خط، ازتون عذرخواهی بکنم که وقتتون رو اونگونه گرفتم. خیلی غیر مترقبه بود. تیتر برنامه رو بعد از برنامه عوض خواهم کرد و صحبت‌های نوید رو به تیتر برنامه اضافه خواهم کرد. بیا ببالینو میبین چه غمگینو، بیا بشین پیشو سبزه شیرین. آیت گفته اول برنامه و آخر برنامه یه رب آهنگ بندری بذار. عزیزم، آهنگ بندری میذارم تو خونت، خودت گوش کنی. چه کاریه دیگه؟ والا همینطوری ملت میان فوش میدن که چرا آهنگ میذاری. بیا داغت نبینم، بیا ای نازنینم، بیا داغت. میلاد گفته امو اسم ما رو نگفتی. میلاد جان، من نوکرتم. امیدم گفته سوال ما چی شد. امید جان، سوالو ندیدم، لطفا واسم داخل اینستاگرام دایرکت کن. تو برنامه بعدی حتما با نوید مطرحش خواهم کرد. بیا ای